تاریخ روایت کارهای درست و اشتباه بشره که با مرورش شاید محکوم به تکرارش نباشیم. من محمد ناظمی هستم و قاب تاریخ رو براتون اجرا میکنم. تو این قسمت که چند دقیقه بیشتر طول نمیکشه قرار قاب تاریخ رو براتون معرفی کنم و بهتون بگم که با دنبال کردن این کانال قرار چه چیزی رو ببینید و بشنوید. من یه پادکستی دارم دقیقاً به نام همین قاب تاریخ که الان که فروردین ماه سال 1403 هست نزدیک به 38 قسمت از این پادکست منتشر شده و تو اپلیکیشن‌های پادکست در دسترس مخاطبین قرار گرفته. تو پادکست قاب تاریخ شخصیت‌های مهم ملی رو بررسی می‌کنم و لابلای روایت زندگیشون و گفتن بیوگرافیشون اقدامات و اندیشه‌هاشون رو هم بررسی می‌کنم. تا حالا سعی کردم که این کار رو طوری پیش ببرم که از منابع مختلف استفاده کنم و یه نگاه خاکستری به اون شخصیت بندازم. حالا با توجه به منابعم و پژوهشی که از جاهای مختلف استفاده شده ممکنه گاهی اوقات این خاکستری تیره یا روشن بشه. معمولاً از خودم چیزی اضافه نمی کنم و برای روایت از پژوهش روزنامه نگارها، مورخین و مستنداتی که وجود داره استفاده می کنم که مطالبی که استفاده میشه داره رفرنس باشه. همین باعث شده که همراهان خوبی تو اپلیکیشن های پادکست داشته باشم که منتها اولویتشون شنیدنه. به نظرم دیگه وقتش بود که پادکستمون رو به صورت تصویری وارد پلتفرم های تصویری بکنیم و علاقمندانی که میخوان این پادکست ها رو، این مطالب رو به صورت تصویری ببینن یک جایی رو داشته باشن که به اونجا رجوع کنن. فعلا تو شروع کارمون 2 بخش داریم که به مرور و خب با حمایت های شما خیلی سعی میکنیم که زودتر و با زمانبندی درستی ویدیوهای جدید رو منتشر کنیم و تو پلتفرم‌های ویدیویی مثل همین یوتیوب یا بقیه پلتفرم‌ها هم قرار بدیم. اولین کارمون تصویری کردن پادکستاییه که تا حالا تولید و منتشر شده. این پادکست‌هایی که در اپلیکیشن‌های پادکست قرار گرفته رو به پلتفرم‌های تصویری میاریم، ویدیو بهش اضافه میکنیم، تصویر بهش اضافه میکنیم و سعی میکنیم که همون مطالب رو با این ترکیب برای کسانی که میخوان کار رو به صورت تصویری ببینن و بشنون مهیا کنیم و آماده کنیم. بس موضوعش دیگه با پادکست فرق نمیکنه و به شخصیت‌ها و اقداماتشون و اندیشه هاشون میپردازه. اما کانال قاب تاریخ توی یوتیوب یه بخش دومی داره که دیگه فارغ از پادکسته. یعنی این چیزی که تولید میشه برای این کانال دیگه در اپلیکیشن های پادکست تولید و منتشر نشده. موضوع این قسمت رویدادها و وقایعیه که در تاریخ معاصرمون اتفاق افتاده و ما دیگه نگاهمون فارغ از شخصیت هاست. یعنی دیگه تمرکزمون روی شخصیت خاص نیست. اون واقعه رو تعریف میکنیم، اون رویداد رو تعریف میکنیم و سعی میکنیم که یه پیش زمینه‌ای داشته باشه، بگیم چرا اون واقعه اتفاق افتاده، بعد خود واقعه رو شرح بدیم و در نهایت هم بگیم که اون واقعه چه عواقبی داشته، چه تأثیراتی روی تاریخ کشورمون داشته. خب تلاش کردم که کانال قاب تاریخ رو خیلی مختصر و مفید بهتون معرفی کنم و بهتون بگم که قراره اینجا چی ببینید و چی بشنوید. اگه دغدغتون تاریخه، اگه به شناخت شخصیت‌های معاصر علاقه‌مندید، اگه دوست دارید بدونید که در تاریخ کشورمون چه اتفاقایی افتاده و چه تأثیراتی توی زندگی ما داشته، ممنون میشم که قاب تاریخ رو دنبال کنید، این کانال رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو بزنید تا به محض اینکه ویدیوهای ما منتشر شد از انتشارش با خبر بشید و جزو اولین کسایی باشید که ویدیوها رو میبینید. حتما شما هم مثل من معتقدید که تاریخ رو با هر روایتی، چه همسو چه غیر همسو، باید خوند و دید و شنید تا آگاهیمون نسبت به اطرافمون افزایش پیدا بکنه. هر چقدر علاقه‌مندان به تاریخ بیشتر باشه، رشد این آگاهی تو جامعه سریعتر و زودتر انجام میشه. پس کمکمون کنید که قاب تاریخ رو به افراد بیشتری معرفی کنیم. خیلی زود اولین قسمت قاب تاریخ با روایت زندگی شیخ فضلالله نوری منتشر میشه که با کارهایی که گفتم، یعنی سابسکرایب کردن کانال و زدن زنگوله، میتونید از زمان انتشارش با خبر بشید. خیلی زود میبینمتون. فعلا خدا نگهدار.